بیا. سلام دوستان مخلصین، دوستان عزیز. امروز یه موضوعی میخوام واسهتون بهتون بگم. اول از همه اینو بگم که این بچه چون که جراحی شده بود و لنگش پا داشت و انگار کمی هم درد داره، این کمربند ضد درد رو که دوست عزیزم آقای مایکل از انگلیس واسمون فرستادند، اینو میخوایم بزنیم بهش که هم خدمت شما عرض کنم دردش کم بشه، همین لنگشش هم کمی گرفته بشه. ببینم بابا، خیلی جنسش هم فوق‌العاده است، جنسش عالیه، از لحاظ علمی هم ثابت شده که دردو کم میکنه. حتی این قلادا برای اسب‌ها هم ساخته شده. اسب‌هایی که سواری میدن یا میدون وقتی پاشون آسیب میبینه، چنین قلاده‌ای رو یکم پهن‌تر ساختن برای زمانی که اسب‌ها پادرد دارن دور مچ پاشون میبندن و انگاری ثابت شده که بهبودی خودشون رو به دست میارن. حالا ما این قلاده رو برای این هاسکی خوشگل بستیم. برسیم به موضوع واگذاریش، چون که دیگه الان این بچه خوبه، مشکلی نداره، همین کاراش رسیدگیاش انجام شده، دوره‌ای هم که پیش ما بود واکسن‌هاشو زده، قرصای ضد انگلش هم خورده و الان خوبه، مشکلی نداره و از لحاظ اخلاقی هم حتی فوق‌العاده است. خیلی بچه خوبیه. ما تصمیم گرفته بودیم که این بچه رو واگذار کنیم به هر دوستی که صلاحیتش رو داشته باشه، شرایط زندگیش خوب باشه، این بچه رو بدیم بهش. متاسفانه 2 نفر که فکر میکردیم میخوان، به خاطر همین لنگ پاش گفتن ما نمیتونیم نگهش داریم. اول اینو باید بگم، ببینید ما یا هر دوست عزیزی که با ما تماس میگیره، شما با سگ فروش تماس نگرفتید. ما سگ فروش نیستیم. ما کسانی هستیم که یا گروهی هستیم یا سازمان یا مؤسسه‌ای هستیم که بچه‌هایی که در خیابان، در سطح شهر و حومه شهر آسیب می‌بینن، تصادف می‌کنن، بیمارن یا مورد آزار و اذیت قرار گرفتند و نجات میدیم، درمان می‌کنیم، دوباره زیباییش برمیگرده، مثل روز اولش میشه، سلامتی جسمی و روحیشو به دست میاره و بعد میگردیم براش دنبال خانواده. البته هستن موردهایی که دوباره برمیگردن به همون محیطی که زندگی میکردند. خب ما چنین سازمانی هستیم، واگذار میکنیم، به صورت رایگان واگذار میکنیم. البته جایی که نیاز به راه دور سفر داره، هزینه این سفرش رو کسی که به سرپرستی میگیره پرداخت میکنه و ما موظف این کاراشو انجام میدیم. البته با عشق، مثلا این وظیفه معنویه، انجام میدیم و بچه رو به دست خانواده هاشون میرسونیم. حالا هر شهر، هر کشوری که باشن انجام میدیم، تا لحظه آخر هم باشون هستیم و همین الان هم با تمام بچه‌هایی که به کشورهای مختلف واگذار کردیم دارای خانواده شدن، با همشون در ارتباطیم و بچه‌ها هم همه خوشبختن. اینو گفتم که بدونید ما سگ فروش نیستیم که شما فکر بکنید به ما رنگ خاصی بدید، سن خاصی بدید، از لحاظ جثه بگید چه جثه‌ای باشه، چه رنگی باشه، سالم باشه، واکسن زده شده باشه فلان. این حرفایی که به سگ فروش ها میگن و سفارش میدن، نژاد خاصی رو درخواست میکنن و با توجه اون سگ فروش هم موظفه که بهشون یک سگ سالم با درخواستی که اونا دارن نسبت به جثه و نژاد و رنگ به اونا تحویل بده. ما اینطور نیستیم، ولی باز به دوستانی که به ما درخواست سرپرستی میدن احترام قائلیم و میپرسیم، میگیم آیا سن خاصی مد نظر دارید؟ آیا با توجه به زندگیتون نژاد و رنگ خاصی مد نظر دارید؟ باز ما ازشون میپرسیم. ولی شما هم یادتون باشه 90% بچه‌های ما، اصلا 70% بچه‌های ما بچه‌های بومی خیابون هستن. بچه‌هایی هستن که اتفاقا از لحاظ ژنتیکی، از لحاظ جسمی نسبت به این بچه‌هایی که انسان‌ها اینا رو با تغییر ژنتیکی به وجود آوردن خیلی قوی‌ترن.
خیلی قوی تره. اینا صدها نسلشون به تکامل رسید، قوی تر شدن، در خیابون در حومه شهرها رشد کردن و الان به این رسیدن و اینا بومی های همون منطقه. شما اگه دقت بکنید، نمیدونم دقت کردید یا نه، ببینید اصلا سگای بومی حتی همین خیابون، همین سگای آزاد، حالا دوستان در به انگلیسی میگن استرایت داگز، اصلا سگهای خیابونی، سگهای آزاد منطقه شمال ایران با غرب فرق میکنه، با شرق فرق میکنه، با جنوب فرق میکنه، حتی شمال غربی با شمال و خود غرب متفاوته. چرا؟ چون نسبت به آب و هوا رشد موهاشون، جسمشون، پوزه هاشون، چهرهشون تغییر میکنه، مثل بقیه حیوانات، مثل بقیه درختان، مثل حتی علف هایی که در میاد متفاوته. هر منطقی آب و هوای خودشو داره، نسبت به اون آب و هوا حیوانات و جانداران و کلا گیاهانش هم متفاوته. پس ما میگیم گیلداگ یعنی سگ گیل، سگ گیلان، مخصوص همین خیابان ها و حومه های شهر استان گیلانه. کاملا هم با سگهای مازندران فرق میکنه. مازندران هم با سگهای استان خراسان فرق میکنه. اونا جثه های درشتری دارن. سگهای سمت گیلان یکم کوچیک‌ترن، موهاشون کوتاه‌تره، چون اینجا جایی که ما زندگی میکنیم، قابل توجه دوستانی که نمیدونن، جایی که ما زندگی میکنیم شمال ایرانه، بهش میگن استان گیلان. شمال ایران 3 تا استان داره: گیلان، مازندران و اینجا یه گلستانه که بالای اینا دریای کاسپیان میگن، دریای خزر میگن، بالای ایناست، بالای این 3 تا استانه. ما در استان گیلان هستیم. استان گیلان و استان مازندران 2 تا استانی هستن که کاملا از لحاظ آب و هوایی معتدلن و رطوبتشون خیلی بالاست. مخصوصا جایی که ما هستیم، استان گیلان، ما در مابین رشت و شهر کوهستان هستیم. البته من خودم رشتی هستم، متولد رشت هستم و الان 12 ساله به این روستایی که اینجاست به خاطر همین بچه‌ها نقل مکان کردم. اینو گفتم بدونید که حتی چهره انسان‌ها هم در مناطق مختلف با هم دیگه متفاوته، حالا تا چه برسه به حیوانات. همه اینا رو گفتم که بدونید وقتی با ما سر و کار دارید، وقتی از ما درخواست سرپرستی سگ میکنید، ما 70% سگ‌هایی که داریم سگ‌های بومی همین منطقه است. شانسی و اتفاقی چنین سگ‌هایی رو که مورد آزار قرار گرفتن یا بد سرپرست بودن، یعنی با کسی که زندگی میکردن به اینا سخت میگرفت، شرایط بدی زندگی میکردن یا آزار میدادن. حتی شما فیلم‌های گذشته ما رو دیده باشین، اصلا یه سری افراد بودن سگ‌ها رو کتک میزدن، میسوزوندن. حتی همون سگ مگی ما، مگی کوچولو که الان با ما زندگی میکنه، فیلم‌های قدیمیش هست، با سیگار دستشو میسوزوند، شکمشو با سیگار میسوزوند. اون کسی که مگی رو نگهداری میکرد با سیگار دستشو میسوزوند، بیضه‌شو میسوزوند، شکمشو میسوزوند. خب مگی هم یه نژاد داره، ما اینو نجات داده بودیم و نژادش هم یه نژاد خاصی، واقعا هم هنوز اسمشو نمیدونم، چون واقعا واسه من فرقی نمیکنه. حالا شاید برای خیلی عجیب باشه ولی واقعا برای من نژاد فرقی نمیکنه. این نژادهای که اسمای مختلفی دارن، اینا به صورت اتفاقی میان پیش ما. همینطور که گفتم بد سرپرستن یا سرپرستای مریض و بیمار و حیوان آزاری دارن که ما اینا رو نجات میدیم توسط خودمون یا توسط دیگران. نجات داده میشه میاد پیش ما اینا رو هم واگذار میکنیم. ولی خواهشاً وقتی دیگه به ما درخواست میدید، همه اینا رو مد نظر قرار بدید که ممکنه این سگ یا هر سگی بیمار باشه، بیماریش ممکنه همیشگی باشه، ممکنه یک مشکلی داشته باشه، ممکنه دست نداشته باشه، ممکنه پا نداشته باشه، ممکنه هر 2 تا دست یا هر 2 تا پا رو نداشته باشه، حتی ممکنه فلج باشه. ما تمام تلاشمون رو در این دوره‌ای که پیش ما هست و دوره نقاهتش رو میگذرونه میکنیم که این بهبودی کاملش رو به دست بیاره. ولی اینم شما باید بپذیرید که آقا خانم، من دارم یک سگی رو از مجموعه سزار به سرپرستی میگیرم. چه سگی؟ یک سگی که قبلا مورد آزار قرار گرفته باشه،
یک سگی که قبلا بیمار بوده، یک سگی که قبلا سرپرست بوده، یک سگی که قبلا در خیابونها با انواع انگل‌های داخلی و بیرونی زندگی میکرده، در بیرون شهر زندگی میکرده و این مجموعه این آورده نجات داده، خوبش کرده، بهبودی کاملش رو به دست آورده، من الان میخوام به سرپرستی بگیرم. ولی این احتمال وجود دارد که این سگ باز یه بیماری هایی داشته باشه که تا آخر عمرش همراهش باشه. اینو باید مد نظر قرار بدید و نه اینکه به ما بگید و یا سفارش بدید که من یه سگی میخوام کامل سالم فلان بسازم. اگر این کارو بکنید ما خیلی خوشحال میشیم. این بچه‌ها رو با همین شرایط بپذیرید، همینطور که دوستانی که قبلا هم بهشون واگذار کردیم دیگه الان مثل فامیلای ما و دوستشون دارم. اتفاقا من همیشه به اجازه بدید من وسط حرف زدنم بچه‌ها برام چای آوردم، بفرمایید چای ایرانی، یه چایی هم بخورم همینطوری دارم حرف میزنم. اینم بگم به دوستان خارجی خودم، مردم ایران میدونن، دوستان خارجی من که حالا از هر جای دنیا هستید، قسمت بود من راجع به استان گیلان حرف زدم. استان گیلان یکی از بهترین چای‌های دنیا رو داره در شهر لایجان. شهر لایجان استان گیلان واقع در کشور ایران یکی از بهترین چای‌های دنیا رو داره. حالا این چایی چطور وارد گیلان شده اونم داستانش مفصله. یک آقایی به نام چی سلطنه بود، دوریات اسمش، در لایجان مقبرش هست به نام خدایا چطور الان یادم رفت. من خودم همونجا 4 سال من اونجا درس خوندم، یه دانشگاه لایجان یه دانشگاه خیلی معروفیه، 4 سال من اونجا درس خوندم. چی سلطنه ای داد بیداد. خب این بنده خدا میدونید که چای اصلش واسه کشور هندوستانه. ما عادت داریم قندو میخوایم بخوریم، قندو اول میزنیم تو چایی، بعد که قند خیس شد میندازیم تو دهنمون میخوریم. بفرمایید. این بنده خدا رفته بود کشور هندوستان. در اون دوران قدیم انتقال چایی به کشورهای دیگه یعنی بذر چایی ممنوع بود. ایشون زرنگی کردن، یه عصای همراه خودشون داشتن، طوری عصای خودشو طراحی کرد که تونست یکم بذر چایی رو بریزه تو عصا و در عصا رو ببنده. اون بذر رو با خودش آورد در ایران، در استان گیلان شمال ایران و در شهر لایجان کاشت. بعد متوجه شدن که این محصول چایی در هر منطقه‌ای که بکاری طعمش متفاوته. به همون دلیل خاک لایجان انگاری مشخص شد بهترین خاکی هست که برای کاشتن چایی مفیده و عالیه. به همون دلیل بهترین چایی ایران و دنیا در شهر لایجان به عمل میاد. همه جا هست، من میگم در خود هندوستان بهترین چایی هست، ولی این خاک رو اونجا نداره. حالا که این حرفا رو زدم اینم قسمت شد بهتون بگم. شهر بغلیش یه شهری است به نام آستانه اشرفیه. ما در شمال ایران همه جا برنج میکارن، همه جا. اصلا گوگل کنید، سرچ کنید و میدونید که در هندوستان و پاکستان هم خیلی برنج میکارن. اصلا یکی از درآمدهای اصلیشون برنجه. ولی بهترین برنج دنیا در شهر آستانه اشرفی به عمل میاد. این شهر کوچیکا، شهر بغلیشون برنجو نمیده، اون لایجان این برنجو نمیده، رشت این برنجو نمیده. چرا؟ چون یک رودخانه بسیار بسیار خوبی در اون منطقه بود به نام سپید رود و خاک کنار اون رودخونه، حالا بر اساس اون تغییر تحولاتی که خود طبیعت انجام میده، اینقدر حاصل خیز و خوب شد که برنجی که اونجا محصول میده یکی از خوشمزه ترین و بهترین برنجای دنیاست. اصلا گوگل بزنید بهتون میگه. شاید شما بگید که من دارم ناسیونالیستی فکر میکنم، تعصبی میگم، نه. یکی از بهترین برنج‌های دنیا در شهر آستانه اشرفیه، در همین شمال ایران، در استان گیلانه
و شهر بغلیش لایجان بهترین چای دنیا رو به عمل میاره. هر کدوم شما دوستانم تشریف آوردید ایران، قدمتون روی چشم ما، در گوگل مپ میتونید جستجو بکنید سزار انیمال هاسپیتال رو، ولی به بیمارستان حیوانات سزارم اگر به فارسی بنویسید در گوگل مپ ما رو نشون میده، میاره همین نقطه. من به شما چای گیلان تقدیم میکنم، لذتشو ببرید، مهمان خودم. این از این داستانا رو چرا گفتم؟ چون دیدم خیلی از دوستان ما از کشورهای مختلف از من درخواست کردن، گفتن از ایران بیشتر بگو، از داستانهای ایران، از موضوعات ایران، از اتفاقایی که میفته بیشتر بگو. قسمت شد منم منم که نه کارشناسم نه تاریخدانم نه چیزایی که در حد خودم میدونم وسط فیلم ها اگه پیش اومد میگم خدمتتون. حالا داستان این چایی و برنجم اینطوری پیش اومد. بله، حالا میرسیم به این هاسکی. دوستان عزیز، اگر واقعا شرایطشو دارید، از مناطق سردسیرم هستید، به ما پیام بدید در تلگرام. لینک تلگرامم یعنی اون آیدی تلگرامم سزار ریپورته، @سزار ریپورت. به این آیدی در تلگرام پیام بدید. دوستان پیام‌های شما رو میبینن، درخواست‌های شما رو میبینن، بگید بابت هاسکی پیام دادم. اگر شرایطشو دارید، اگر به همین صورت این پسر زیبا رو اگر به همین صورت میپذیرید، ما هم با صمیم قلب باهاتون همکاری میکنیم که هر چه زودتر این بچه بیاد پیش شما. بله، اوخی ما اینقدر حرف زدیم این بچه هم خوابش گرفت و اونطوری خوابیده. نه بیدار شد. ببین چقدر اینا باهوشن. خواب بودا تا فهمید دارم راجبش حرف میزنم بیدار شد. ای خدا، عجیب. نگاه ببین، ساکت شدم بیدار شد. ببین اون صدا یک ضرب بود، با همون صدا خوابش برد. یک سره داشتم حرف میزدم دیگه، یکم آروم شدم، حرف نزدم و راجب خودشم حرف زدم، بیدار شد. نگاه کن چه چشمایی داره. بله، داستان از این قراره. حالا قسمت این موضوع شد اینو بگم دوستان، در گوگل مپ اگر بزنید بیمارستان حیوانات سزار، مستقیم شما رو میاره همینجا. اینجا کجاست؟ این کشور ایرانه. این ایران. خب اینجا شما فکر بکن استان گیلانه. ما در شمال همین استان گیلان، مابین شهر رشت و کوچ اصفهان، یک جاده‌ای هست به نام جاده جعفرآباد. یک روستایی هست در این جاده به نام شکارسرا. ما بر خیابونیم، این آسفالته، این بر خیابونه. این جاده 10 کیلومتر و 600. دقیقاً این جاده 10 کیلومتر و 600. از سر جاده تا اینجا 3 کیلومتر و 600 متره که برسید. در این جاده‌ای که گفتم 10 کیلومتر و 600، تنها جایی که اون دکلو داره اینجاست. یعنی در این جاده 11 کیلومتری تنها جایی که دکلو داره، این دکله به این بزرگی داره، همینجاست، روبروی ساختمان بیمارستان حیوانات سزار. بله اینجاست، به راحتی هم میتونید پیدا کنید، مشخصه. و نمای این ساختمان همینطور که خیلیاتون دیدید کاملا هم مشخصه. میگم در گوگل مپ هم بزنید، اگر در ایران هستید حتی در اپ‌های بلد و نشان هم بزنید میتونید ما رو پیدا بکنید. ولی این همون جمله رو باید بنویسید، بیمارستان حیوانات سزار. بله، که ما در خدمتتون هستیم. فعلا هم واحد طبقه پایین همکف که قرار بیمارستان بشه و شامل تمامی اتاقهای مربوط به یک بیمارستانه شروع به کار نکرده. چرا؟ چون که اون دکتری که مد نظرمه هنوز پیدا نشده. ولی طبقه بالاش که حالا میشه طبقه دوم، واحد اداری، دوستان دارن کار میکنن که بتونن همین فرهنگ سازی بکنیم، اطلاع رسانی بکنیم، فیلم ها رو بسازیم بذاریم بیرون و یه سری کارهای حالا اداری، کارگزینی مربوط به کارمندان همینجا.
طبقه سوم که الان اینجا هستیم بهش میگیم واحد بستری. در اتاقی که الان ما هستیم به این اتاق میگیم اتاق ریکاوری. اتاق بغلی آشپزخونه و ناهارخوری بچه‌هاست، اتاق بغلی حموم سگ‌های همین طبقه است و اتاق آخر اتاق تیشویه که مثل نقش انبار رو داره و کل سالن که واحد بستریه و دستشویی حمام شخصی برای خود کارکنان اینجا وجود داره و اون برم یک چهارم این طبقه مربوط شده به اتاق قرنطینه یا اتاق ایزوله و طبقه چهارم که قراره در آینده حالا اگر همین اصلا فردا یا حالا هر زمانی که قسمت شد یک نفر میتونه بیاد بگیره و تبدیل به کافی شاپ سزار بکنه. چرا؟ چون دوستانی مثل شما میان اونجا دوست دارن یه چایی بخورن، دوست دارن یه قهوه بخورن، یا مردمی که اون پایین هستن چون اینجا منطقه روستاییه و مغازه خاربار فروشی یا مغازه مثلا رستوران کافی شاپ از اینجا دوره، برن بالا منتظر برن بالا یه آب میوه چایی قهوه چیزی بخورن تا کارهای سگ و گربهشون به سرانجام برسه. بله اینم دیگه حالا قسمت شد، اینا رو هم گفتم که به امید خدا در فیلم بعدی بیشتر در مورد بیمارستان صحبت میکنیم. حالا یه چیزای دیگه اومده تو ذهنم شاید راجع به همون دکترهایی که گفتم چرا هنوز اون دکتری که مد نظرم پیدا نکردم یه فیلم میذارم، ولی همینجا از شما قول میگیرم که اون فیلمو همه جا پخش کنید، به اشتراک بذارید که من بتونم اون دکترهایی که مد نظرم رو بتونم پیدا کنم به امید خدا. آره دم شما گرم. در آخر فیلم بازم میگم خواهشاً اگر این بچه رو با همین شرایط میتونید به سرپرستی بگیرید به ما اطلاع بدید. قربون محبتتون. توسط آیدی سزار ریپورت در تلگرام. این پایینم اگه تونستم نه در کپشن مینویسم بعد ببینید. آره کپشن هم بخونید. دم شما گرم. اینم بگم که شما تمامی فیلم های ما رو در یوتیوب دوستان عزیز، دوستانی که فارسی زبان نیستن، تمامی فیلم های ما رو میتونید با کلیک کردن روی گزینه CC یا اینجاست یا اینجا میتونید زیرنویس ببینید و به صورت زبان انگلیسی میاد میتونید ببینید. دم شما گرم. امیدوارم این بچه هم خوشبخت بشه. قربونتون برم. شکریم.